به جای خرید پلاگین گلیچ خودت رو بساز. تو قسمت 15 میخوام راجع به یه افکتی صحبت کنم که خودم هم خیلی ازش استفاده میکنم. خب من سکانس مورد نظرم رو وارد پریمیر میکنم. حالا فریم به فریم کات میزنیم چون میخوایم تعدادی از اونها رو حذف کنیم. من این و این رو و همینطور این رو حذف میکنم. اوکی. حالا از این فریم یک کپی میگیریم، با گرفتن کلید آلت اون رو بالا میذاریم، بالای رو انتخاب و از قسمت افکت کنترل مقدار اپاسیتی و همینطور پوزیشن رو تغییر میدیم و دوباره همون کار رو برای فیلم بعدی هم انجام میدیم. میتونیم از قسمت لومتری کالر، سچوریشن، شادو، کانتراست و بقیه گزینه ها رو تغییر و همینطور به اونها یک توناژ رنگی هم بدیم. از فریم بعدی هم کپی میگیریم و از قسمت افکت کنترل اریتمتیک رو سرچ میکنیم و اون رو روی لایه بالایی میکشیم. از افکت کنترل این گزینه رو روی مکس میذاریم و اینجا میتونید بهش رنگ قرمز و آبی هم بدید که خب من رنگ قرمز رو میخوام استفاده کنم و بلندینگ مود اون رو تغییر میدم. حالا میریم سراغ پوزیشن و اون رو این مقدار جابجا هم میکنیم. در نهایت میتونید ببینید که کار ما به چه صورتی در اومد. امیدوارم که از این آموزش کوتاه لذت برده باشید. لایک، کامنت و سابسکرایب لطفاً یادتون نره. تا قسمت 16 فعلا.